یه نکته جالب، یه کمپرسور کریر داریم در حال منتاجشیم. نگاه کنید پیستون تو بالاترین حد خودش که هست از کف این سرسیلند کمی بالاتر میزنه. این فاصله رو که به والو پلیت برخورد نکنه واشر پوشش میده. پس گلش میبینی اینجا واضحتر معلومه، گل پیستون و خود پیستون بالاتر میزنه وقتی که شاتونا رو بستیم. حالا بریم یه نکته دیگه، یه پیستون دیگه داریم. خب کمپرسوری هست که اومده برای تعمیر. نگاه کنید با سرسیلند کمی فاصله داره. این پیستونه ها رو بردن تراشکاری، میبینید رد گلش معلومه، برداشتن تراشیدنش، قدش رو کوتاه کردن. چه مشکلی الان به وجود میاد؟ وقتی که پیستونتون قدش کوتاه باشه شما یه فضای مرده دارید اینجا، واشر هم میاد روش، یه حجم بالایی از گاز که کمپرس میشه و مجدد با پایین اومدن پیستون برمیگرده تو سیلندر، راندمانو میاره پایین. دوم روغن رو اسیدی میکنه. سوم باعث میشه دمای سرسیلندتون بره بالا. میبینید اینجا تمام جرم سیاه هسته، باعث میشه که کمپرسور آسیب ببینه. یه نکته خیلی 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 ساده است. پس فاصله ای که ما از پیستون رو داریم تا سرسیلندر هم توی راندمانمون خیلی مهمه.